میکنم و زندگی مسلمان که بررسی میکنم قابل تعجب برای من. بستگان شهید، جان باختن دکتر میوند آخر راه نیست. برای سپردن جوان گرد هم آمدند که جانهای زیادی را نجات داده است. دکتر میوند فاروق نجرابی از استادان دانشگاه علی بیرونی بود و پس از چاشت روز شنبه در رویداد هراس افغانانه قربانی شد. این رویداد وحشیانه دست کم جان 3 تن را گرفت و 13 تن دیگر زخم برداشتند. میوند فاروق یکی از قربانیان این رویداد بود. وزارت امور داخله پس از این رویداد اعلام کرد که این رویداد ناشی از انفجار ماین کنترل شده بود که ساعت 30 پس از شاشت در منطقه رباط از مربوطات حوزه هفتم شهر چارکار مرکز پروان رخ داد. طارق آریان در پیام اعلام کرد که هدف این حمله مرگبار استادان دانشگاه البیرونی بود. اما فردین عیار، یکی از استادان دانشگاه البیرونی که گواه رویداد نیز بود، تاکید می‌ورزد که موتر حامل استادان دانشگاه البیرونی آماج تیراندازی مردان ناشناس قرار گرفت که تلفات جبران ناپذیری را در پی داشته است. جمعی از همکارانم علمی و تدریسی ما را انتقال می‌داد از دانشگاه البیرونی و از ولایت کاپیسا به طرف کابل در حرکت بود. متاسفانه در قسمت‌های از ولسوالی بگرام مورد حمله مسلحانه افراد ناشناس قرار گرفت. در نتیجه از حادثه 13 تن از همکارای ما جراحت برداشتند. جراحت برخی از همکارای ما سطحی بود، جراحت برخی از همکارای ما باورها بر این است که تطبیق برنامه‌های هراس افغانانه در کشور از سوی ماموران استخبارات منطقه نبرد روشنگری با تاریکی است. یکی دیگر از استادان دانشگاه البیرونی به این باور است که با قربانی شدن چهره‌های اثرگذار و ویژه اعضای خانواده معارف و تحصیلات عالی کشور، دشمن هرگز به هدف خود نخواهد رسید. اما دشمنان بیرونی تلاش دارند که افغانستان را از این مقام و موقف پایان بیارن و جهل در اینجا حاکم باشه. ما با یک سخن گفته میتونم که دشمنی با علم، دانش و کشاندن مردم به طرف تاریکی است. اما همین امریکایی که میگه ما هستیم خدمت میکنیم، کلش مخالف اسلام است. میزنه جوانان رو تباه کنه. شما چی وضعیت است؟ 85 کشور کفری آمده در ما خدمت میکنیم. در کجاست؟ هر روز جوان ما قتل میشه، پیش هم میمونه، بمبارد میشه. کلش چیشون اینمی کفار است که در روز. برخی از آگاهان میگویند که این رویداد خلاف موازین و ارزش‌های اسلامی است. فرید محمدی، یکی از آگاهان مسائل سیاسی که در مراسم به خاکسپاری دکتر فاروق میوند حضور یافته است، تاکید میکند که دوام ضعف استخباراتی در کشور منجر به ادامه کشتار غیر نظامیان به ویژه رهروان علم و دانش خواهد شد. اساتید دانشگاه را از دست دادیم، دکترها را از دست دادیم، دانشجوها را از دست دادیم و باید ارگان‌های کشفی استخباراتی ما هم در این عرصه فعالیت‌هایشان بیشتر شود، به خاطری که در یک منطقه امن وقتی چنین عملیات صورت میگیره و ما شاهد تلفات جوانای بسیار بزرگ و دانشمند ما هستیم، چه توقع داشته باشیم که در جاهای ناامن مردم ما در امنیت به سر ببرند. برخی از بستگان این استاد دانشگاه البیرونی میگوید که عامل اصلی این رویداد سهلنگاری حکومت و گفتگوهای نافرجام صلح است. آنان تاکید می‌ورزند که حضور خارجی ها در کشور گفتگوهای مهیب صلح کار را به اینجا کشانید و هر روز هراس افغانان از مردم این سرزمین قربانی میگیرند. هدف اینا دشمن مرزی ندارد، دشمن مذهبی ندارد، دشمن مرزی نمیشناسه. هر کس که پیشش بیاد و همه را به خاک و خون یکسان میکشاند. اینا یک بار دیگر ثابت ساختند که ما به حملات خود ادامه میدیم، در حالی که ما تقریبا بیش از یک سال میشه که مذاکرات صلح در افغانستان جریان دارد، ولی صلح زیر سوال رفته است، همیشه زیر سوال رفته است. دولت افغانستان در مقابل مهار این عملات ناکام است، ناکامی خود اختیار کرده است و همیشه هیچ عکس العملی نشان نداده است. تا به حال بس صدها کادرهای علمی ما و دهها کادرهای علمی ما شهید شده است و دولت تا فعلا عاملین ازیر دستگیر نکرده است و وجه قانون است. برخی از دانشجویان دانشکده طب در دانشگاه البیرونی که برای حضور در مراسم خاکسپاری دکتر میوند فاروق نجرابی حضور یافتند، تاکید می‌ورزند که جایگاه این پزشک هرگز پر نخواهد شد. شاید
این سالهای متمادی را در بر بگیرد که قسم استاد میوند بری دیگر استادی به ما بیاید و پانتون البیرونی تدریس بکند و واقعا یک زایی بسیار عظیم به خصوص به پرسنل طبی و به جامعه طبی افغانستان است و کردلان وطن هم این را به یاد داشته باشند که با از بین بردن همچو جوان با احساس با درک از وطن چراغ علم و روشنایی از وطن دور نمی شود. شمار دیگر از اشتراک کنندگان در این مراسم تاکید می‌ورزند که دوام این وضعیت سبب فرار مغزها در کشور خواهد شد. اگر ما شاهد همچون عملات باشیم که جوانای کترای خود ما عزیز بودیم، شما باور بکنید که اگر این عملات جریان داشته باشه ما فرار مغزها میگیم. فرار مغزها تمام کترای ما کشور را ترک میکنن، میرن به کشور دیگر دیار مهاجرت میکنن. استادان دانشگاه البیرونی از نهادهای مسئول میخواهند که این رویداد را به گونه‌ای جدی پیگیری کنند و عاملان آن را به دادگاه بکشانند. از نهادهای مسئولی است که خاموش نمانند، اقدام دستجمعی کنند، موضوعگیری جدی حیثیت مدارانه کنند و از موضوع قدرت بر علیه نیروهای متخاصم، بر علیه طالبان و بر علیه نیروهایی که در برابر مردم افغانستان، در برابر دانشجویان، در برابر اصحاب رسانه‌ها، خبرنگارا به ویژه استادان دانشگاه قرار دارند، اینا را متوجه عملکردشان بسازند و اقدامات پیشگیرانه هم داشته باشند. القاتل و المقتول کلاهما فی النار. این گفته رسول الله صلی الله علیه و سلم است. تنها در برابر حرصی که داره این آدم که مسلمان به ناحق قتل کنم جهنمی میشه، الله به دوزخ او را رهسپار میکنه و به حدی جرم سنگین است که در حدیث میآید کسی به اندازه نیم کلمه اقتل در عربی الف و قاف و ت و لام 4 کلمه 4 حرف است، 4 حرف در 2 حرف شریک شود. همه قدر بگوید که بکش، کشتن کاملا نه، با کشتن یعنی اقدام بکن. اینمی آدم در روز قیامت در پیشانیش نوشته میشه آیس من رحمت الله، این آدم از رحمت الله ناامید است. دکتر میوند فاروق نجرابی 1 سال پیش من حیث استاد دانشگاه در دانشگاه البیرونی برگزیده شد و سمت ریاست شفاخانه کتری این دانشگاه را به دوش داشت. او در سن 35 سالگی جان باخت و از او مشمول 2 پسر و 3 دختر قد و نیم قد بر جا مانده است. این رویداد هراس افغانانه واکنش‌هایی را نیز در پی داشته است. عبدالله ادامه این وضعیت را دوام سریال جنایت پنداشته است و برخی مقام‌های حکومتی دیگر گفتند که حمله بر مراکز آموزشی و کادرهای علمی این نهادها جنگ نرم هراس افغانان است و از بهر امتیازگیری بیشتر در روند صلح انجام می شود.